با درود و سلام خدمت یکایک شما دوستان نهایت عزیز در هر جایی که هستید جور و صحتمند باشین. باز هم با یک ویدیو آموزشی از دنیا آموزش خوش آمدید. در این ویدیو به شما آموزش میدهم که چگونه عکس خود را برای ثبت نام لاتری گرین کارت آمریکا آماده سازیم. میریم سراغ آموزش. فتوشاپ را باز میکنید. زمانی که شما فتوشاپ را باز کردین روی کریت نیو کلیک میکنید و یک نیو داکومنت براتون باز میشه. در این قسمت کوشش بکنید پیکسل را انتخاب بکنید. پیکسل را انتخاب میکنیم و در این قسمت ویدث هم باید 1200 باشه و هایتش هم باید 1200 باشه. 600 در 600 پیکسل هم میشه و رزولوشن چی 1524 مشکل نداره. روی گرید کلیک میکنین. زمانی که روی گرید کلیک کردین اینمی اندازه سفیدی که شما میبینین اندازه عکس لاتری گرین کارت آمریکا است و هم میریم عکس خود چی میکنیم داخلی لود میکنیم. عکس خود که لود کردین در قانون عکس لاتری گرین کارت آمریکا بک‌گراند عکس باید چی باشه؟ سفید باشه و این بک‌گراند که از مایل بس سیاه است. اینجا چی میکنیم؟ بک‌گراند خود چنج میکنیم. با همین سادگی ما میتونیم بک‌گراند خود چی بکنیم؟ چنج بکنیم. فقط با یک چیز بسیار ساده بک‌گراند خود چنج میکنیم. خب بک‌گراند خود چی کردیم؟ چنج کردیم و در این قسمت شما میتونید عکس خود در وسط قرار بدهید تا عکس خود چی میکنید؟ در وسط قرار بدهید. خب زمانی که شما عکس در وسط قرار دادین فقط شانه هایتون معلوم شود. از طرف راست و چپ عکس چی باشد؟ در وسط باشه و سرتون هم در وسط قرار میگیره. خب ببینین ما به همین سادگی بک‌گراند عکس خود را چنج کردیم و عکس هم دقیقا در وسط است و بک‌گراند و عکس را چی میکنیم؟ با هم مرج میکنیم. زمانی که مرج کردیم میریم روی فایل عکس چی میکنیم؟ ذخیره میکنیم و در این قسمت کوشش کنید که عکستان با پسوند جی پی جی ذخیره شود و نامتان به انگلیسی باشد. خب ما یک نام میدیم آر نام میدیم و در دسکتاپ چی میکنیم؟ ذخیره میکنیم. سه و در این قسمت که اندازه عکستان باید از 245 گیگابایت زیاد نباشه که این اندازش 162 است. سه است. چه میکنیم؟ اوکی میکنیم. به همین سادگی ما توانستیم عکس خود را برای ثبت نام لاتری گرین کارت آمریکا آماده سازیم و در آموزش بعدی به شما آموزش میدم که آیا همین عکس یک برنامه هست، برنامه اینترنتی است که این عکس داخلش باز میکنیم که این عکس مطابقت داره با عکس ثبت نام لاتری آمریکا و در ویدیوی بعدی ما نحوه تست عکس به شما آموزش میدم.